تهرانی دکتر ازغنی که ساز پینسوده ده پتا چت کنید حضرت محسن ده دکتر ازغنی بود دانشگاهی پروفیس چانسلر چیگین ما تهرانی دوز لوگ حچیز نالله حضرت محسنی فقه بگدیا شبهات تاسبین بچه که به دنیا نیامدن این قدر کتاب نوشته آدون اینه نکته چیک بهترین درک سوسیدو کرز ازغنی که ساز اسپینسوزی اتفاقا پتا یوت زرتدامت نازرتنان نه دی توفیق پشرف حاصل بین میرا استاد آیت الله مرتضوی دک اصول فقه کیون سنا آقای ازغنی هتی استادی من فقه بی ربط با زندگی، زندگی بی ربط با فقه. درس خارج هایی که به جایی که حکومت دینی و جامعه و تمدن دینی رو تئوریزه بکنن عملا تبدیل یک فقه سکولار می‌سازن، فقه فردی، عبادی، طهارت، نجاست، ولی راجع به اقتصاد و سیاست و روابط بین الملل و بانک و چی و اینا حرفی نداره. خب سکولاریسم یعنی همین. آقا بذارید یه چیزی من به شما بگم، هم میگن سکولاریسم در دانشگاه، ریشه سکولاریسم در حوزه است. سکولاریسم یعنی چی؟ یعنی تفکیک دین از حکومت و دولت و تمدن. این تفکیک اول تفکیک نظری، وقتی که شما حرفی نداری، شما 5 تا درس خارج فقه نه 1 درس خارج فقه در قم و مشهد و نجف و اصفهان دارید که پرسشاشو از بیرون بگیره همین الان تو مسائل حکومتی و بیاد بر اساس اونا ادله رو پیدا کنه و بحث بکنه. یعنی از تو ذهن نیاد تو عین، از تو عین بیاد تو ذهن. چند تا این هنر نیست که ای طهارت، نجاست و طواف و اینا رو همینجوری باز بگه 1000 بار گفتم باز 1001 اونا رو میگه. به قول مطهری میگه اجتهاد تکرار حرفای مکرر نیست، جواب مسائل حل شده نیست. اجتهاد یعنی جواب مسائل حل نشده. خب مسائل حل نشده رو جواب بده، مسائل حل شده که همه بلدن جواب بدن. که من شنیدم 700-800 تا رساله تو قم میخوان بدن، ما اصلا 700 تا مرجع میخوان. اینجور که کارخانه انبوه تولید مرجع تقلید شروع شده که کاری نیست که 4 تا شرح و حاشیه برم داریم میخونیم یا اونا رو میگی اینا مرجع میشی. حساسیت سر مسائل جزئی درجه 6، عدم حساسیت سر مسائل درجه 1. آقای اخیراً سخنرانی فرمودن. کجا سخنرانی کردن؟ خیلی عجیبه. در مرکز علم، در مرکز علما و بزرگان و مراجع شهر مقدس قم سخنرانی کردن. کجا؟ در مرکز حوزه علمیه قم، مدرسه فیضیه سخنرانی کردن. طلبا جمع شدن، عده ایشون یه برنامه تظاهراتی داشتن، نمیدونم چی داشتن، ایشون هم سخنرانی فرمودن. خب به عنوان یه کسی که صدا و سیما در اختیارشونه، مرتب صحبت میکنن، یک مزخرفاتی گفتن واقعا عجیب و غریب، زیر پل حوزه و اسلام و دین و همه رو زده است. تو مرکز حوزه سخنرانی میکنه. خب باید رفت اینا رو گوش داد. تمام کسانی که در این جلسه حضور پیدا کردن به نظر من کارشون حرام بوده. شنیدن این مطالب و اباطیل که یک نفری به عنوان یک کارشناس میاد ارائه میکنه، اینقدر حوزه خاکش بر سر شده است که باید برن یا آقای مکلایی رو بیارن بیاد برای علما سخنرانی بکند. واقعا عجیب و غریب. و چی بگید؟ بگید حوزه ها هیچ مطلبی ندارند، علیه حوزه در دل حوزه سخن بگوید، علیه مراجع و علما صحبت بکنند. خب بله، بدانید این مسائل هست، فراوان هم هست، با چهره های مختلف در قالب های مختلف اینا بروز و ظهور پیدا میکنن. کارشون هم تضعیف روحانیت و دین است، دلشون هم برای کسی نسوخته. یه سری عقده هایی دارن، عقده هاشون رو اینجوری خالی بکنن. در همین سمت که الان ایشون دارن، یه کس دیگری هم قبلا بود که اون کس هم به اهداف خودش نرسید، کشور ایران رو رها کرد و رفت خارج نشین شده. از اونجا دارد مزخرفات خودش رو
اشاعه میدهد، میگه قرآن اصلا فرمایشات خدا نیست، کلام الله نیست. قرآن پیغمبر شبا یه خوابی میدیدن، صبح میومدن برای مردم خواباشون رو میگفتن، اسمش شد قرآن. لا اله الا الله. این آقام همین سمت داشت، او هم به جایی که میخواست نرسید، عقده شد، خلاصه علمش رو علیه اسلام و قرآن و اهل بیت برافراشت.